سلام دوست خوبم، امیدوارم که خیلی خوب و شاد باشید. امروز میخوام یکی از خوشمزه ترین و خوش عطر ترین کیک های شکلاتی که مناسب عصرونه هست رو براتون درست کنم. اینجا میایم 130 گرم آرد کیک رو داخل الک میریزیم. بعد 1 قاشق چای خوری بیکینگ پودر بهش اضافه میکنیم. بعد 1/8 قاشق چای خوری نمک اضافه میکنیم. بعدم اینجا من پودر کاکائو اسپانیایی ریختم که بهتر حتما دارک باشه. همه رو مخلوط میکنیم و 2 بار الک میکنیم میذاریم کنار. حالا توی ظرف دیگه 2 تخم مرغ درشت رو میریزیم. بعد 120 گرم شکر رو بهش اضافه میکنیم. با همزن برقی حداقل 5 دقیقه رو دور تند میزنیم. طبق معمول وسط کار 1-2 بار دورگیری میکنیم. اواخر هم زدن 1/2 قاشق چای خوری وانیل پودری میزنیم یا 1 قاشق چای خوری وانیل مایع اضافه میکنیم. بعدم 2/3 پیمونه شیر داغ رو کم کم اضافه میکنیم و با دور کند همزن میزنیم که بیرون نپاشه. بعد نصف پیمونه روغن مایع میریزیم. بعد آرد و تو 3 مرحله اضافه میکنیم. اگر خیلی حساسین که کیکتون ترک نخوره با لیسک هم بزنید، ولی چون من میخوام گاناش روش بریزم با همزن برقی در حد مخلوط شدن با دور آروم هم میزنم. آخر سرم با لیسک کامل هم میزنیم. هم میتونیم داخل قالب قطر 18 سانت بریزیم، هم میتونیم مثل من داخل قالب شیفون بریزیم که به خاطر حفره وسطش پخت کیک خیلی بهتر انجام میشه. بعد قالب رو روی سطح میز 1-2 بار میکوبیم و داخل فر برقی از پیش گرم شده روی دمای 155 درجه سانتیگراد به مدت 40 دقیقه میپزیم. بعد که کیک کاملا خنک شد از قالب خارج میکنیم. حالا 160 گرم خامه صبحانه یا اگر از پیش داخل فریزرتون خامه زده شده اضافه دارین رو خارج کنین و کاملا داغ کنین. بعد حدود 120 گرم شکلات تلخ کارات رو بهش اضافه میکنیم، یکم سبک میکنیم. بعد کاملا همش رو با هم مخلوط میکنیم. بعد دیگه دلخواه اگر دوست دارین یه مقداری گردوی خرد شدم اضافه کنین. دوستان من از طعم این کیک هر چی بگم کم گفتم، یعنی حتما خودتون امتحان کنین ببینین چه بافت نرم و فوق‌العاده عالی داره. حتی این کیک رو وقتی داغه به صورت ساده اگه میل کنین میبینین که جزو بهترین کیک هایی که تا حالا تستش کردین. امیدوارم درست کنین توی این روزای سرد زمستونی با یه قهوه داغ نوش جونتون کنین. قسمت بعدی رو هم حتما ببینین. من با این کیک یه دیزاینی انجام میدم که مطمئنم خیلی دوستش دارین. پس تا آموزش بعدی خدا نگهدارتون باشه.